Hoje deve estar contando uma casa na cidade. Depois de ela deixa assim uma cadeada no muro. É. Putu. Zaś tu biur. Biur. Muda de tom, até que não mudasse. Olha só. E mais tarde não tô fazendo moda não. Olha, assim. Nossa, você. I'm the band already have a big set. It's having shade. But the records are gross necessidades. And for the charging, you know? It's not shit.
خیلی زمین یخ نیست. شو زمین یخ بزنه بزنم چیزی گرماشو درست میشه. آوردی مامانی چرا جشتی ریزه نرفتیم رو آوردن شد یخ زینه سر دردیسی خوبی شو بردیم داخل که اونه بیم خوریم Orta خوابه؟ orta خوابش؟ سه میگوشی که خواب بردش خیلی سرد ما ریاضیت خیلی مهمه تمرینش کن من خاطر هوا سردی ده نترسیم برن مدرسه کدام مدارس تعطیل بیام چی درست کنیم
یا الله. سلام. اسما خانم سلام. سلام خوبی؟ رویا خانم سلام. سلام علیکم. خوبی؟ سلام. سلام. خواهش چه کنم. مناسبتی؟ الان مناسبت چه گم؟ آتا سلام. سلام. آتا سلام. تازه برسد بالا. رویا خانم خوبی؟ سلامتون. حالت خوبه؟ ای. یو غرزا دوست سهاری گوشی ناز درس بخوره به طرف گوشی میاره که با هم باشه. چه خبر؟ سلامتی خیلی ممنون. بکن. یا ولی خدا موندگار نیست. چه پا؟ و سراغ مامان خدا جریان شما گفتم ولی خب چند روزه اومد ولی خود قبول میکنه ترشش بود من چی کنیم خوش میخواه واقعا ترک کنه یا چه؟ اصلا خوش اینو میخوام هرچی باش حرف بزنم فایده نداره دارم؟ هوا سرده یعنی مانده کار دستمون برنیا بریمش؟ بالا بگم چه حالا امروز خود سچلش پیدا نبود درست. ولی دوش هوا برفی بی اومد خیلی هم با هم جربست شدیم بهش گفتم بگو تر شد بیم هم خون هم اسما هم تاها دوباره فرار شده است بهش نرسیم حتی بزرگه در فکر آقام رفقلش باشه میکشه به خوش رو رد حالا اشتغل درست. انشالله میتونم بیا تا مثل بچه میدونی بخوام تلاشی کنم هر چی دیدم ولی خب وقتی خوش نخواه قادیم ما چکاری به دست میبریم خب گفتی این گل مناسبت ایستنه؟ خب این گلم به خاطری که زن خیلی خوبیه با این شرایط آبد هوا به چهت دوری به چهت زفتی کنی نشونه چه ببره به خاطری کار آبد چه دوریه دیگه لیسه موردم تقدیمت کنم خیلی ممنون باشی چه خبر؟ سلامتی شک ایمان هیچی من درگیرم یه خانم یاخته داشتین زنشون بیا نامش فعلا هی چششو بالا ما هم درگیریم میرش نای ازرا فعلا هرچی داشتیم بعد باد دینشونو فعلا یعنی میرش هم نای ازرا هی میرش حالا فعلا معابدیش هی دوری میدیمش یاخته زمین چی هم داشتیم یه هونه هم داشتم هونم زمان بیا نامش امر دادگاه شکایت کرده لیت فعلا که حالا اوضاعمون خرابه نه هرچی داشتیم دار ندارم فعلا بالا چش واقعا متاسفم خاطر جریانه حالا من بگم انشالله درستی بود بگم نه درست شدنی خاطر نی به میرش نا اجرا به هرچی داشت من بالا کشش شاید قسمت ایطوری بیه مثل قسمتی ما که الان آبد ایطوری رو بی حالت خبر خود تو خوبی؟ جریان یه دقیقه دیش کردت بیا پیش اومده این ما هم بالاخره پیش اومده حالت خبر خوبی؟ خود تو خوبی؟ سلامتی به تهران مدرسه هم بعض وقتا رم کاری کنم بعض وقتا الان چند هوا سرد بیکار نبی در آتاق هم یه هفته مریض بی هم مش مواظبت کردم میشم بهتر رو بیشتری هوا هم خیلی سرده میزمانم اصلا نبوده نمیم چی کنیم بخوام الان هوا برفیه چه بخوام برم از آرتاقی ها چه مواظبت کنیم که اینه نیاز زمانه چشم خواهم برم دست در نکن ماش مادر شد برنامه سراغه؟ نه بالا میتر و شکر و مریضی
چمخش آبه برد فقط دادم چند برداشت و بردش ده هیچ به نستیش مهمه چی مایی چی کنی من خواستم برم به وقت نچردم از بگم برم یه چی کاری یه چی کاری بود وقتی آبده بدبخت کنی بدبخت و دلسوزی ما ندید و تون آبده به چند پا بادر سم آبده بیتین خود آرام دست روزه خود ترش میده یا از یه توی که آب بخشن؟ یا ایدو همین جریان کرده یه چند رو گیره بوده ایدو سنده بون تا برو بگیخم زرم یا اعتمادش نام ایدو یه وقتی بره فروشش سنده بگیره یکی زنه نام کسی چون خدا درجیر مواده دست خوش نیسته یه چند خونه بخوام وسیله برام بفروشم خدا جریان که باید گفتم چند وقت میگه سی همی کلبه سند و نام و باید سنده بود من میگه یه جای قایمش کنم توی وقت دست منو بهش ولی خود فایده هم نداره آقا چون حداقل با سیستم ثبته اگه برجه هم چیزش نبود با سیستم خود ثبته کد میریشن چه بزنن مشخصه چی بنامش بله ایتره همین الان بفروشش ایتره صبح بفروشش ایتره مثلا بشه یه چی خیلی راحت تری کار انجام باید بار یک بودوها بریمش چم امروز چه اصلا ساچلش پیدا نبود تا هوا سرد بود بارونی و برفینه یا اگه سردم و گسنم و اینا ما همینطوری خواستیم گوشش بزنیم بشیم اصلا ولی اصلا هر گوش نیک دونه میگو هرچی گم گوشی نخواهم برداشت بفرود به خدا تا اصلا چند روز با همی آقا رازه همی رو گوشی نیاره مثلا با هم درس کن بخوام خود زشت نیه گو هر روز گوشی مردم یاره ما هم گوشی خیلی جلونه واقعا توان نداریم چه بخوایم بسیم باش گم گوشی نه بریسی چه قلبش درستش کنیم ایگه گوشی نه دام پیا میگه چه است میگم برد داشتم مواد دروی کنه الا چی که بردان درستش یه پیلش کنه شما باید درستش آنه نونو همسی بخورم آقا به خوب ببین من هم از تو یه دوباره چی نگم همین رفیق نابابش چی نشد هم مثلا تریاچی یا سیگار نیسته مواد سفیده چون ما خمت یه خم بیمش چون طرز رفتارش حرفلش زنه مثلا هم بدارم در مورد بچه نو باش حرفی زنم اصلا یه چیده بمی ایده سنده منتا برم یه چیده اصلا یه چی گفت یه خب احتمالا حالش دست خوش نی خب یه حالش دست خوش نی وقتی مواد سفید کی کشه دست نزن بیا بقل مواد سفید کی کشه دیگه این مغزش دست خوش نی حالا اشترا درست شد اشترا یه روزی هم ایجاریم بریم اشترا بیمش میکنم درستی بوشه حالا اگه اومد میخوام تماسی جرم باد چه مثلا بریمش با هم نه ایتاله کار کنه دست نزن ولی تا خوش نخواه فایده نداره این مریضه آدم مریضه یه بار دو بار سه بار وقتی میری خونی بابا هیت بریش تا بیاریش تا خوب بود نباید راهاشو کنی ولی با خدا من حاضرم بیا هم میرو همینونه ترچیش بریم ولی خب قبول نی الان آقا سه تا بچه داره سن داره سه تا بچه داره الان دست خوش نی ولی ایشالا برام کمپ بیا یک ماچم کمپ بود دو ماچم کمپ بود ایشالا دوباره عرض شانس دار خوش دوباره فهمت چه کاری کرد ایشالا یه عجر ایشالا درست ایشالا یه روزه شما زنگی زنی
پیام بیدن خیلی بریم اسم چمپیون ماده ماسه ماده هر چی که برسیم واداریم اسم چمپ بفهم دست در نکنم آبتا بفهم آرزا بفهم باید خواهم دست در روی خان اجازه دی ما باید برم بابا اخت کار دارم میشه یه نهایتی تیش دست کنیم در نکنم نه باید برم نه باش ما مزام توی بیم نه خواهش کنیم شوهر سردتونی بودو؟ خیلی سرده ای تو من نداریم چیه منیم تا صبح یه خیزم این آخه نوری نه روشنایی؟ نه می فانوسه اینه دو روز یه بار خوش میکنه آرزا کاینه اسما خانم خدا خداحافظ. آتا خدا بخش نموناتی خواهش شکر حالا اجا قابل اومد یه تماسی با هم بجرین ایشالا بیا همی رو دقیقه ترسیم بجیم بریمش به چند پا دقیقه تا 2 ماه 3 ماه هرچ ترسیم با چشم همه اومد زنگ میزنم بگم تو گوشی جواب بید نه حالا زنی همه چشم حالا دون مسئله شده و قبول کنید خب باش با اجازت فعلا کاری نمونید سلام تا غذا بخوریم بریم برم سر کار ماما بابام سرده برم کار کنم یه چیز نوسید اون هوا سردی که زودیل و سرمایه رو چایی که واسه بخور من یه بیت خبری نمونی گوهد یخ زینه تا ما تا صبح هم چشت هم صبح ما درست کنم بخوریم باش برم سر کار یه خورده به تلویزیون نوسید بذار هم بوخش این چند روز ما اذیتی کنیم در خودونی گوشی از جیرونه میتونیم توانش نونی جو بکنیم بریم که دم بازی کن
من برم مثل صحبت هم چند تا بینندیدن نشته همیشه تخم مرغ روز که میخوریم. خب من مجبور هزینه خرید بعضی مثلا مواد غذایی نمیاریم، چون مرغ داریم تخم میرسیم و در تخم مرغ خوریم. خیلی مامان همه چی جیرونو الان یه برنج رو بیست میلیون مرغ جیرونو بیه همه چی جیرونو بیه همه چه جیرون رو بیم. ما اینطوریم غذایی که در حد توانمون نیستونه بسونیم بخوریم. الان فقط دی بود رنگ اگه بود می کارشون رضا بخشی که ما در همین حدی تنی باید پذیروی کنیم که باید بخشی خب خدونی آب معتادلی دوباره من کاری کنم اگه خود اوقات یا اگه مثلا اگه ترشنی کنه بخش عزیزم یه غذای درست حسابی هم نیسته که بخوام پذیرایی کنم چون الان آتا اسمان تا هایسته مثلا تا هم حیوان الان دست تا حیوان مثلا مرغ رو هستن که تا ساجه هم داریم باسی اونها غذا تهیه کنیم ولی خدا را شکر چیزی الاغمون هم موسی چای سیم موسی آبید حالش خوبی چای سیم بس ای دستماش داره نکاش بوش چای دستم اینو هزینه چشینش ماما خیلی بعده بینی ایلی داریم سر و بران سرکارش بریم چشینش مزرون ایسان هم بران بران سرکار بیان خب موازم جود بود هم بیان خب بشونیم درس هم بشی بکن خب موازم خطه بود خداحافظ مامان خدا ببینیم خداحافظ. خداحافظ فاطمه استوبي لا لا خوش نوبي چیه بی خمولی هم
سلام. سلام. اینجوری هم نیست. شما تازه وارد این وادی شد. یه چیزایی رو نمیدونید. خیلی وقت بخوایی؟ یه ساعت بخواه. اون کاری هستی انجام میدی؟ این سیله نظر کنید زرفه. درستش میکنم. حالا تو مطمئنی که میتونی؟ حالا بشین ببین میتونم یا نه. بجان بالا. بجان بالا. بجان. بفرمون. یه چیز دیگه. اگه زن برادر زنم شب اون تعطیل نه؟ تمام تعطیل. یه بار نمیکورو؟ زنش کدامش مفتست.
اونم تازش بخواد تازش بخوادم یه کار رو انجام بود شیشه کنم رفته پتا درم Signore, sì.
ایده کاری هستی انجام بود چه خودم زینو این نزن خیلی برو yazılmış olur baş yani biz gittik. Tam hayır. جون خسابی همون شیر تا خدا این شیر بخوری سمی چطور شیره خسته دوباره یاسه دوباره پیلانه همون شیر پاش بسیم خسابی جونه خوب میتونم بدن نازی موسیقا مثل فرشته پاچه پاچه
تموم که خسته باش همه چیزا نمونه خسته بود این صدا نگو تا نمی‌خواست خود این شیشه تماش خواه بردش ما بریم همین دورو کنم
سلام این کاری با نزن باش سلام خدا سلام شموریه